سلام و درود دوستای عزیزم، امیدوارم حالتون خوب باشه و از تماشای این ویدیو لذت ببرید. این ویدیو قسمت دوم معرفی مرکز خرید اوپال و قراره تو این قسمت به بخشای جذابی مثل فودکورت و فروشگاه‌های پوشاک، سالن بولینگ و بیلیارد بریم و قدم بزنیم. پس با من همراه باشید و اگه پارت 1 رو ندیدید لینکش رو توی دیسکریپشن میذارم که اون قسمت رو هم تماشا کنید. دوستان، قبل از شروع توضیحات شما رو به این پیانو نوازی زیبا دعوت میکنم و خوشحال میشم اگه برای حمایت از من ویدیو رو لایک و کانال رو سابسکرایب کنید و در سفرها همراه من باشید. مرکز خرید بزرگ اوپال جزء کاملترین مراکز خرید شمال غرب تهرانه که در شهرک غرب تهران و محله سعادت آباد تهران قرار داره. محله سعادت آباد هم جزء محله های مرفه نشین تهرانه. به همین دلیل این مرکز خرید کیفیت بالایی در طراحی و تنوع محصولات داره که قابل توجهه. اینجا اوپال کیدز که در طبقه سوم قرار داره. اوپال کیدز 2 نیم طبقه هم داره که کلاً مخصوص کودکان طراحی شده. تو این بخش انواع فروشگاه‌های تخصصی پوشاک، اسباب بازی، لوازم التحریر و لوازم نوزادی قرار داره و در کنارش یک شهر مشاغل قرار داره که توی اون بچه‌ها میتونن به صورت فردی و گروهی با انواع مشاغل آشنا بشن. شهر بازی سرپوشیده، آرایشگاه کودکان و اتاق تولد کودکان هم از امکانات خوب این مرکز خریده. اینجا هم طبقه 4 که اوپال استایل نامگذاری شده.
از این طبقه تا طبقه ششم شما میتونید انواع فروشگاه‌های پوشاک و کیف و کفش رو ببینید که انواع لباس‌های مردونه و زنونه رو با بهترین متریال و کیفیت در اختیار شما قرار میدن. توی اوپال استایل محصولات انواع برندهای معروف ایرانی و خارجی وجود داره و در کنارش میتونید از محصولات چرمی با کیفیت که برندهای ایرانی مثل مارال چرم و نوین چرم عرضه میکنن هم استفاده کنید و لذت ببرید. برای دسترسی به این مرکز خرید اگر خودروی شخصی دارید باید از طریق اتوبان یادگار امام و اتوبان نیایش به مرکز خرید برسید. در غیر این صورت اتوبوس هایی که به میدون صنعت میرن هم مناسب هستند. نزدیکترین ایستگاه مترو هم ایستگاه میدون صنعته که در خط 7 مترو تهران قرار داره و بعد از اون باید از طریق تاکسی به سمت میدون کتاب برید و به مرکز خرید برسید. یکی از سرگرمی‌های جذاب مرکز خرید اوپال سالن بولینگ و سالن بیلیارده که بسیار پرطرف داره. اینجا طبقه 8 که اوپال بولینگ نامگذاری شده. توی این طبقه انواع کلوب‌های VIP و سالن‌های کوچیک و بزرگ قرار داره که انواع بازی‌های فردی و گروهی و حتی بازی‌های کامپیوتری و واقعیت مجازی رو میتونید انجام بدید و لذت ببرید. این طبقه برای جوانها و خانواده ها خیلی جذابه و همونطور که میبینید خیلی هم شلوغه. اینجا هم سالن بیلیارده که میزای زیادی داره و فضای خوبی رو برای این بازی مهیج فراهم کردن.
اینجا هم طبقه نهمه که اوپال فودکورت نام داره. تو این طبقه 15 برند برتر غذایی فعالیت میکنن و میتونید انواع غذاهای آسیایی، مدیترانه‌ای، ایرانی، عربی و آمریکای لاتین رو بچشید و امتحان کنید. منوی فوق‌العاده‌ای هم داره که میتونید انواع برگر، پیتزا، ساندویچ، کباب، غذاهای دریایی، سالاد و نوشیدنی ها رو سفارش بدید و لذت ببرید. علاوه بر امکاناتی که تا الان گفتم، مرکز خرید اوپال 5 سالن سینما با ظرفیت 800 نفر داره که بسیار مجهزه. 7 طبقه پارکینگ هم به مساحت 50,000 متر مربع با ظرفیت حدود 1800 خودرو وجود داره که در کنارش کارواش هم تعبیه شده که میتونه ویژگی خوبی برای این مرکز خرید باشه. برای خرید هم رنج قیمتی کالاها توی این مرکز خرید تقریباً بالاست. البته با توجه به برندهای معتبر و اجناس با کیفیت این قیمت‌ها طبیعیه. از طرفی تمام مراکز خرید این منطقه تو همین سطح هستن و قیمت‌های تقریباً مشابه رو دارن. دوستان عزیزم، خیلی خوشحالم که تا اینجا ویدیو رو تماشا کردید. لطفا نظرتون رو در قسمت کامنت ها بنویسید و برای حمایت از من ویدیو رو لایک و چنل رو سابسکرایب کنید. ویدیوهای زیادی توی پیج هست که امیدوارم از تماشای اونها هم لذت ببرید.